بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب دارم خدمت مخاطبین محترم. ابتدا عذرخواهی میکنم اگر صدام گرفتگی داره، به دلیل سرماخوردگی. من مرتضی رضوانفر هستم، عضو هیئت علمی پژوهشگاه میراث فرهنگی و گردشگری. چند سالی است که پروژه‌ای به عهده دارم برای مستندنگاری کتیبه‌های فارسی در سراسر جهان. به گستردگی این کتیبه‌ها اشاره میکنم. از شرق چین، ماچین کتیبه‌هایی رو پیدا کردیم و مستند شده. همچنین کشورهایی مثل برمه، اندونزی، تایلند، بنگلادش، هندوستان، پاکستان. در آسیای میانه کشورهایی مانند ازبکستان، تاجیکستان، قزاقستان، قرقیزستان، ترکمنستان و اگر دریا مازندران رو دور بزنیم کشورهایی یا جمهوریایی در قفقاز شمالی مثل جمهوری چچن، اینگوشیا، داغستان، اوستیا و همچنین در قفقاز جنوبی شامل کشورهای ارمنستان، گرجستان، جمهوری آذربایجان و ادامه پیدا میکنه در آسیای صغیر، ترکیه و کشورهای اروپای شرقی و نهایتاً میتونم بگم در کشورهای حاشیه شرقی قاره آفریقا مثل کنیا، تانزانیا و سومالی. علت گستردگی کلاً کتیبه در دوره اسلامی رو میتونم اشاره کنم به اینکه همون نقشی که نقاشی و مجسمه سازی در تزیینات معماری مسیحیت داشته، همین نقش رو کتیبه و میشه گفت حتی خوشنویسی در دوره اسلامی پیدا کرده. کتیبه فارسی بیشترین حضورش در آسیاست، خصوصا در شبه قاره و من در واقع موضوع صحبتم در ارتباط با حضور شعر حافظ در کتیبه‌های فارسی در شبه قاره است. در ارتباط با شعر حافظ و تأثیرش در شبه قاره میدونیم بسیار پژوهش شده و مقالات و کتاب‌های بسیاری نوشته شده درباره تأثیر شعر حافظ بر شاعرای گرانقدری مانند غالب، بیدل، تاگور، اقبال و بسیاری از بزرگان دیگه. همچنین تأثیر شعر حافظ بر پادشاهانی در شبه قاره، تأثیر بر بابر، همایون، اکبر، جهانگیر و حتی میدونیم که برخی از این پادشاهان برای برخی از کارهاشون تفعول میزدن به دیوان حافظ و استفاده میکردن. تأثیرش بر موسیقی، ترانه‌ها، سنت‌های شفاهی و میدونیم پژوهش‌های زیادی هم در ارتباط با کثرت تهیه و انتشار نسخ دیوان حافظ، ترجمه‌ها و تفاسیر این دیوان صورت گرفته. اما در ارتباط با موضوع بحث امروز من، یعنی حضور شعر حافظ بر کتیبه‌ها، متاسفانه من مقاله و یا پژوهشی پیدا نکردم. یه مقدار در واقع کار من سخت شده برای ارائه این مطلب. حالا این چه در کتیبه‌های منقول مانند کتیبه اشیا که میدونیم در موزه‌های کشورهای بنگلادش، هند، پاکستان به وفور این اشیا که استفاده کردن و بهره بردن از شعر حافظ یافت میشه و یا در باره کتیبه‌های غیر منقول که بر بناها و مقابره و حوزه کاری منم چون در واقع کتیبه‌های غیر منقوله، لذا با در واقع محدودیت و مشکلاتی روبرو شدم. ما میدونیم که کتیبه فارسی در شبه قاره به وفور یافت میشه بر روی بناها و مقابر و آرامگاه و سنگ‌های قبور و این کثرت نه تنها در بناها و معماری
درباری و یا مذهبیه، بلکه در بین مردم عادی هم نفوذ داشته. سردر خونه ها، تو مغازه ها، معابر، جای مختلف در واقع از این کتیبه ها استفاده کردن. منتها متاسفانه من حدوداً 5 شهر از شبه قاره در هند و پاکستان رو تونستم مستندنگاری کنم و در واقع اطلاعات زیادی در حوزه شعر حافظ بر کتیبه های شبه قاره نتونستم تهیه کنم، اما در همین 5 شهر من بیش از 20 کتیبه پیدا کردم که مرتبط با حافظ بوده و شعر حافظ رو استفاده کردن بر روی بناها. کثرت زبان فارسی در هند همطور که اشاره کردم انقدر زیاد بوده که به قول علی اصغر حکمت جا داره ما زبان فارسی رو به عنوان یک زبان ملی در کشورهای حوزه شبه قاره ببینیم و بدونیم. اما همطور که شعر حافظ در کتیبه های آثار منقول مثل اشیا، مینیاتورها، نسخ خطی، اسناد زیاده، میشه این احتمال رو داد که به همین نسبت باید بر روی بناها استفاده شده باشه. برخی از پژوهشگران معتقدند که شعر حافظ از زمان خود حافظ در شبه قاره رواج پیدا کرده، جوری که خود حافظ اشاره میکنه به شعر حافظ شیراز میرقصند و مینازند سیاه چشمان کشمیری و ترکان سمرقندی، و معتقدند که این حضور شعر حافظ تا انتهای دوره گورکانیان بوده. اما من مخالفم با این فرضیه، به خاطر اینکه تقریبا اکثر کتیبه هایی که من تو این 5 شهر پیدا کردم، یعنی همین حدوداً 20 کتیبه، غالبا مال همین 20 سال اخیره. یعنی در واقع میتونم به ضرس قاطع اشاره کنم که حضور شعر حافظ در شبه قاره هنوز ادامه داره و به این مسئله من اشاره کنم که چند باری شده تماس گرفتن افرادی یا افراد عادی که باشون در ارتباط بودم یا از خانه‌های فرهنگ و رایزنی‌ها که درخواست داشتن من اشعاری رو از حافظ یا برخی از شعرای پارسیگوی معرفی کنم که اینها بر روی سنگ قبور پدران و مادرانشون استفاده کنن. نه تنها از من میدونم که از خیلی از اساتید طراز اول زبان فارسی در شبه قاره، در کشورهای حوزه شبه قاره، این درخواست‌ها همیشه صورت میگیره برای اینکه بتونن استفاده کنن، چون زبان فارسی رو زبان حکمت میدونن، زبان متعالی میدونن، زبان ادب و هنر میدونن و به خاطر همین شعر حافظ و بسیاری از شعرهای دیگه هنوز زنده است. حالا علت این که چرا شعر حافظ انقدر زیاد بوده، حداقل تو اشیایی که و آثار منقولی که میبینیم در موزه ها و احتمال میدیم در بناها هم باشه، به نظر میرسه همونطور که میدونیم خب عرفان توسط زبان فارسی به شبه قاره در واقع حرکت کرده و همونطور که زبان فارسی باعث گسترش اسلام شده، شعر فارسی هم کمک زیادی به گسترش عرفان در شبه قاره کرده و حافظ هم به عنوان یکی از بزرگترین در واقع شعرهایی که به عرفان پرداخته، طبیعیه که این مقدار استفاده بشه از شعر حافظ در شبه قاره. ما اگه مکانهای مربوط به استفاده از کتیبه ها رو بخوایم تقسیم بندی کنیم، میتونیم در یک حوزه کاخها و قلعه ها ببینیم، دوم در محدوده مکانهای مذهبی و همچنین آرامگاه ها و مقابر مربوط به عرفا خصوصا در حوزه صوفیه و نهایتاً در
معابر و مکانهای عمومی مثل حمام‌ها، پل‌ها و امثال هم. بیشترین استفاده‌ای که از شعر حافظ شده در این کتیبه هایی که من پیدا کردم غالبا همون در حوزه مقابر و آرامگاه های مربوط به متصوفه بوده و اینو من جا داره اشاره کنم که مقابر و آرامگاه هایی که من پیدا کردم و از این اشعار حافظ استفاده شده محدودیت خاصی به یک فرقه خاصی از تصوف نداشته. یعنی چشتیه، سهروردیه، قادریه، نمیدونم قلندریه، انواع مختلف در واقع گروه های تصوف از شعر حافظ استفاده کردن. شاید به این خاطر بوده که خب ما میدونیم که حافظ صوفی نبوده و حتی در مواقعی موزه‌گیری کرده در ارتباط با صوفیگری، ولی معانی متعالی از عرفان رو بیان کرده که همین در واقع زمینه استفاده شعر او بوده در این آرامگاه ها و مقابر. و همطور که گفته میشه که شعر حافظ محل در واقع ارتباط و گفتگوی شرق و غرب بوده، در شبه قاره هم باز به همین صورت. یعنی گروه هایی که گهگاه با هم تناقضاتی داشتن و جبهه‌گیری داشتن از شعر حافظ چه بر روی نسخ و مستنداتشون استفاده کردن و چه بر روی بناها و سنگ قبورشون. من برای اینکه در واقع وقت دوستان رو بیش از این نگیرم با توجه به وقتی که به من داده شده، اشاره میکنم که محتوای کتیبه هایی که من پیدا کردم در از شعر حافظ غالباً به مسئله عشق پرداخته، مسئله گفتگو، مسئله نگاه به مردم و دوری از مردم آزاری و غالباً در واقع در این حوزه ها بوده. حالا باید تحلیل محتوای اشعار حافظ رو وقتی که به اندازه کافی نمونه جمع کردم به طور خاص انجام بدم. اشعاری یکی دو بیت من میخونم از کتیبه هایی که پیدا کردم. به عنوان مثال یک کتیبه‌ای که در تکیه شاه مردان در دهلی نو استفاده شده، در قدمگاه حضرت علی که مربوط به 1137 هجری قمری است، تو یک جای زمینی که نشان کف پاست و مردم متعلقاً پای حضرت علی است. این شعر در واقع استفاده شده: بر زمینی که نشان کف پای تو بود، سالها سجده صاحب نظران خواهد بود. البته این شعر در واقع منسوب به حافظ، علی اصغر حکمت هم بهش اشاره کرده. و یا هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده عالم دوام ما. این بیت در چندین جا من دیدم که استفاده شده و گروه های مختلف استفاده کرده. بخوام اشعار رو بخونم وقت گرفته میشه و فقط به همین دو بیت بسنده میکنم. تشکر میکنم از آقای دکتر شکراللهی و همچنین تمام عزیزانی که مخاطب این برنامه هستن. خدا حافظ.